بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. هر یک انسان باید کوشش و غیرت بکند که عمل نیک بکند. برای شما چندین حدیث ها را ذکر کردم که در آن بیان نیکی هست، یعنی شما عمل را اجرا میکنید که در آن نیکی دارد. این حدیث ها را جمع آوری نمودم تا که شما به این حدیث ها عمل کنید. اولین آن این است که قال نبی صلی الله علیه و سلم خیرکم من تعلم القرآن و علمه. بهترین شما و افضل ترین شما کسی است که قرآن را تعلیم میگیرد و به دیگران تعلیم میدهد. از همه علم بالا اعلا این علم قرآن است. تعلیم گرفتن علم قرآن است و به دیگران تعلیم دادن است. اگر شما تعلیم قرآن کنید بهترین ها به داخل می شود. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیرکم احسنکم اخلاقا. بهترین شما کسی است که خلق خوب داشته باشد. اگر خلق خوب داشته باشد شما بهترین ها به داخل می شود. این حدیث روایت بخاری است. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیرکم احسنکم قضاء. بهترین شما کسی است که در قضا، یعنی در قاضیات با عادلانه قضا، با عادلانه حکم میکند. این هم با روایت بخاری است. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیرکم لاهلی. بهترین شما، افضلترین شما کسی است که با اهلش، با اهل خانوادهش خوبی کند. همان معامله که به فرزند و زن فرزند میکنید خوب باشد. اگر خوبی کنید همین داخل خیریه بمیدارید. برای من شما باید در خانه خوبی را به جا بیاریم، با اهل عائله خوب باشیم. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیرکم من اطعم الطعام و رد السلام. بهترین شما، افضلترین شما کسی است که طعام دهد به دیگران و سلام دهد و به سلام ها جواب دهد. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر الناس انفعهم للناس. بهترین مردم کسانی هستند که به دیگران یاردهشان رسند، فایده اشان برسد. هر روز حرکت کنید که در یک روز اقلا به یک انسان فایده تان برسد. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیرکم الینکم مناکب فی الصلاه. بهترین شما کسی است که وقتی نماز ایستادن در صف را درست میکند. اینم ببینید اگر ما صف ما تازه باشد، راست باشد، ما از بهترین و افضلترین ها میشویم. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیارکم الذین اذا ذکر الله. یعنی از بین شما بهترین ها، افضلترین ها را اختیار کرده است همان کسی که ذکر الله میکند. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر الناس من طال عمره و حسن عمله. در این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند که بهترین مردم کسی است که عمری دراز میبیند و در همین عمر مبارکش عملهای خوب میکند. در دیگر حدیث آمده است میگویند پیامبر صلی الله علیه و سلم خیر الناس ذو القلب مخموم واللسان الصادق. بهترین مردم، بهترین شخص در بین مردم آن کسی است که دل ملایم دارد، قلب ملایم دارد و زبانش راستگوینده است. حرکت کنید زبانتان راستگو باشد، دروغ نگویید و دلها را پاک کنید. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند حدیث فتنه است که پیامبر در این حدیث میگویند که اگر فتنه شود، مردی که در وقت فتنه اسبش را گرفته به صحرا می رود یا مالش را، گوسفندش را گرفته به صحرا می رود و در آنجا زندگی می کند، از فتنه دور می باشد، همون مرد بهترین ها، افضل ترین می باشد میگویند. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیارکم ائمتکم الذین تحبونهم و یحبونکم. از بین مردم یعنی بهترین ها را جدا میکند به کسانی که امام هایشان یا که همین عالم هایشان را دوست می‌دارند و آنها همین عالم ها یا امام ها همین مردم را دوست می‌دارند. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر الاسماء عبدالله و
در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر البقاء المساجد و شر البقاء اسواق. در روی زمین بهترین جا این مسجد ها است و بدترین جا این بازار است. برای این حرکت کنید، هر روز در مسجد باشد مردها خاصتا و دور باشد از بازارها. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر الصداق ایسرها. بهترین نکاح، بهترین مهر کمترینش. یعنی هر یک مهری که کمتر است، هر یک نکاحی که کم صرف می شود، اون بهتر خوبتر بوده است. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر الصدقه ما کان عن ظهر غنا. در این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند که بهترین صدقه که با اخلاص داده باشد. ما هر یک وقتی که صدقه میکنیم باید با اخلاص دهیم، نه برای ریا شده دهیم. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر العمل ان تفارق الدنیا ولسانك رطبا من ذکر الله. بهترین عمل چیزی است که دائما زبان شما با ذکر الله باشد. حتی وقتی وفات کرد سوگنده باید با ذکر الله باشیم. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر الکسب کسب ید العامل اذا نصح. بهترین و افضلترین چیزی که انسان کسب میکند کسب دستش است. یعنی از کاری دستش زندگیش میگذرونه، همین بهترین شخص است. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر المجالس اوسعها. بهترین مجلس ها مجلسی کلام باشد، یعنی وقتش دراز باشد. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر الدعاء یوم العرفه. بهترین دعا، افضلترین دعا این دعای روز عرفه است. برای این وقتی که روز عرفه میشود دعا بیشتر بکنید. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر یوم طلعت علیه الشمس یوم الجمعه. بهترین روز جمعه است. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر ما على وجه الارض ماء زمزم فيه طعام من الطعم و شفاء من السقم. پیامبر صلی الله علیه و سلم در این میگویند که بهترین آب روی دنیا این آب زمزم است، که این آب زمزم برای طعام، برای اگر طعام گفته خورید طعام می شود و شفا گفته خورید شفا می شود. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر ما رکبت علیه رواحل مسجد هذا والبیت العتیق. بهترین شخص کسی که راحل میکند، سفر میکند به مسجد ها، به مسجد من و به مسجد حرام، مسجد کعبه. یعنی برای سفر کردن، برای زیارت مسجد ها بهترین شخص کسی بوده است که به مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم و به مسجد الحرام سفر بکند. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر ثيابكم البياض فكفنوا فيها موتاكم والبسوها احياكم. بهترین چیز میگویند از لباس ها لباس سفید است، با آن سفید مرده هایتان را کفن بکنید و در زندگی لباس سفید پوشید. ببینید حتی ما به لباس پوشی دین تعلیم داده است که ما باید لباس سفید را دوست داریم و در وقت زنده بوده امان لباس سفید پوشیم و در وقت وفاتمان کفنمان باید سفید باشد. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر صفوف الرجال اولها و شرها آخرها و خیر صفوف النساء آخرها و شرها اولها. بهترین صف مردها اولش است، یعنی یکم صف دویم صف این برای مردها بهتر خوبتر است و آخری صف بدتر است. برای زنها صف از همه آخر خوب است، صف پیشش خوب نیست، یعنی عکس مردها. برای من وقتی که مسجد در اومدید رفته صف اول رو پر کنید. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن خیر النساء التي تسره اذا نظر و تطیعه اذا امر. پیامبر صلی الله علیه و سلم یک وصف کرده بهترین زن کسی است که میگویند میپوشد خودش رو، یعنی حجاب میکند از مردهای بیگانه. وقتی که نگاه کرده شود به آن زن تمام جسد را میپوشد، وقتی که امر کرده شود اطاعت میکند. این برای زنها این حدیث است که زنها باید اعتبار دهند، دائما با حجاب باشند، از نظر مردها رست باشند و وقتی که امر شد از طرف شوهرها با یگان کمبودی اطاعت کنند، یعنی نه نمیکنم یا پگه میکنم بس فردا میکنم، نه بلکه اطاعت کند. همین بهترین زن میشد است. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و میگویند خیر مساجد النساء قعر بیوتهن. بهترین برای زنها مسجدشان این در خانهشان نماز خواندن.
اجازت است در مسجد هم زنها نماز خواند، لیکن در خانه‌اش خواند بهتر بود است. در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند خیر ما تداویتم به الحجامه. این آخرین حدیثی که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند که برای شما حجامه دوا است. هر یک من شما میدونیم که حجامه این یک شفا دهنده است. باید در عمر اقلا یک بار حجامه بکنیم، زیرا این دوا است به هر یک داغ. از الله سبحانه و تعالی میپرسیم که به هر یک این حدیث هایی که شنیدیم عمل کردن و نصیب گرداند و ما را از جمله بهترین و افضل ترین عمل ها را اجرا میکرده گرداند. و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.